پنتاگون از حضور استخباراتی آمریکا در افغانستان هشدار داد. به نام خداوند بخشاینده مهربان، سلام، وقتتون بخیر. به یکی از ویدیوهای دیگر از کانال اسمارت پلاس خوش آمدید. تقاضا میکنیم تا پایان ویدیو با ما همراه بوده و این کانال را نیز سابسکرایب کنید. مشاور پیشین شورای امنیت ملی افغانستان میگوید که آمریکا با معاملات آشکار و پنهان با طالبان در پی ادامه جنگ استخباراتی در افغانستان است. با گزارش اسپوتنیک، دکتر رنگین دادفر اسپنتا، مشاور پیشین شورای امنیت ملی، در یک مقاله جدید خود تقویت حضور استخباراتی آمریکا را در افغانستان خطرناک میداند. اسپنتا تاکید کرده که سیاسون افغانستان باید وهم و خیال سر را از سر خود دور کرده و با قاطعیت در برابر تقویت حضور استخباراتی آمریکا بیستند. او در این مقاله خود هشدار داده که آمریکا به بهانه سال در تلاش است تا یک مرکز بزرگ استخباراتی همراه با بخش از نیروهای ویژه عملیاتی در افغانستان ایجاد کند تا در مواردی که اهداف آمریکا مورد تهدید قرار میگیرد وارد عمل شود. اسپنتا خاطر نشان کرده است که ایجاد مرکز استخباراتی آمریکا در افغانستان برای حفظ امنیت کشور نه، بلکه برای تقویت طالبان و حضور پاکستان در افغانستان خواهد بود تا از طریق آن بازی استخباراتی خود را به پیش ببرد. به گفته او این مسئله سبب افزایش رقابت‌های منطقه‌ای خواهد شد و جنگ‌های شدید و دوامدار استخباراتی را در قبال خواهد داشت. او تأکید دارد که آمریکا در سال‌های متمادی به شکل غیرقانونی جنگ افغانستان را دوام داده و همکنون نیز در یک معامله آشکار و پنهان با طالبان می‌خواهد که جنگ را در کشور دوامدار سازد. مشاور پیشین شورای ملی کشور از سیاسون افغان خواسته تا در برابر اهداف وحشیانه آمریکا استادگی کنند. او تاکید کرد اگر نیروهای آمریکایی از افغانستان خارج می شوند، ضرور است تا این خروج کلی و قطعی باشد. این در حالی است که دور هشتم مذاکرات میان آمریکا و طالبان به تازگی پایان یافته و قرار است به زودی توافقنامه نهایی این مذاکرات از سوی دو طرف امضا شود. پیش از این برخی سیاسیون دیگر نیز از مذاکره آمریکا با طالبان ابراز نگرانی کرده و گفتند که با ختم پروژه طالب، آمریکا از طریق راه اندازی پروژه داعش جنگ را در افغانستان تقویت خواهد کرد. تشکر از توجهتان. تا ویدیوهای دیگر، بدرود.